أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تبارک و تعالی بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم به خاطر همه نعمت‌های خوبش. در واقع الله تبارک و تعالی بسیار مهربان است، بسیار عزیز است نسبتی بندگانش، نسبتی ما و شما. الله بنده نواز است. سبحان الله. یعنی اینقدر برای ما و شما مهربانی میکند، اینقدر شانس میدهد که حد مرزی ندارد. اصلا باید ما و شما و وظیفه ما و شما همین است که شب و روز همیشه در فکر پروردگار ما باشیم و زبان ما و شما همیشه تر از ذکر یاد خداوند باید باشد. انشاءالله این جمعه هم حرکت میکنیم در موضوع بازم وقت صحبت کنیم، چون که وقت، ارزش وقت، اصلا این وقت چیزی است که همه انسان ها بدون استثنا، چه مرد چه زن، چه بای چه کمبغل، هر کسی باشه در هر یعنی منزله در طبقه باشه، نسبت این وقت بای میتیه، نسبت این وقت چیکار میکند؟ ضرر میبیند. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم در چندین حدیثاش میگه، الله تبارک و تعالی در کلام پاکش در چندین جاهای قرآن تأکید برای وقت ها میکند. اونجا که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید که حدیث مبارکش که ما من احد یموت الا ندیما، هیچ انسان نیست که از دنیا رحلت کنه، یکی فوت کند، از دنیا بگذرد، مگر همون انسان حسرت میخورد، پشیمان میشود. یعنی تمام انسان ها همه در روز قیامت پشیمان میشوند. در دیگر حدیث پیغمبر خدا میفرمایند که درباره روز قیامت یکی از نمهای روز قیامت روزی چی است؟ ندامت و پشیمانی و حسرت است. یکی از نمهای قیامت که پیغمبر خدا فرمودند یوم القیامت ذو حسرت و ندامه، روز قیامت روز پشیمانی و حسرت است. لا حول ولا قوة الا بالله. که روز قیامت یعنی همه ما و شما جمع شدیم، کسی که ما را میبیند روز قیامت ما در پیش است. یعنی روزی که ما زنده هستیم، حیات هستیم، با گفتهای پروردگار و با گفتهای پیغمبر علیه السلام گوش بدیم، عمل بکنیم. یا که در سوره مبارکه مریم الله تبارک و تعالی میفرماید که و انذرهم یوم الحسره، و انذرهم یوم الحسره، بندگان من بترسون. از چی بترسونم؟ از چی بترسونم؟ یوم الحسره، از روزی که، از روز پشیمانی، از روز ندامت، از روز حسرت، یعنی روز قیامت. به الله پناه از سختی و مشکلی روز قیامت. یا که دیگر روزش میفهم، دیگر نامش یوم العسیر، روزی سخت مشکلی، یعنی یکی از نمهای قیامت. خب پیغمبر خدا فرمودند که ما من احد یموت الا ندیما، هیچ انسان نمیبرد مگر که حسرت پشیمانی میبرد، پشیمان میشود، حسرت میخورد، ندامت میکشد. اصحاب پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم سبحان الله پریشان شدن. چه خیلی که بعض از ما و شما پریشان میشیم. البته این کار شوخی و بازی نیست. حیات آدم بدن چیزی آسان و ساده نیست که برای بخریش کم زیاد کنی. ایره الله داده.
خریداش نمیشه، یک ناخون خریده نمیشه. ولی که کدام یک نعمت‌های الله سبحانه و تعالی برای ما شما عطا کرده است، هدیه کرده است. مفتی مجان، این الله مهربانی خداست. یعنی همیشه الله نسبت ما و شما خوبیه، مهربانی، حرمت، احترام، شانس یا از طرف ماست نسبت خداوند. به حرمتی، به عزتی، ناشکری، قدر ندانستن خداوند تبارک تعالی، کمبود نعمت‌های خداوند. اما الله همیشه مهربانه. هر وقت که به سوی الله برگشتی، هر چند گناهی کردی، خداوند دستت میگیره، کمکت میکنه، هرگز رو نمیگردن از ما و شما. الله اکبر. اصحاب پیغمبر خدا فرمودند که قالوا و ما ندامته یا رسول الله، ای رسول خدا این پشیمانی چی است؟ در چیه پشیمانی؟ در روز قیامت. قال ان كان محسنا ندم الا يكون ازداد و ان كان مسيئا ندم الا يكون نزع. حدیث صحیح. یعنی انسان در هر طبقه باشد، روزی که قیامت برپا می شود اینقدر پشیمون می شود، اینقدر حسرت می بره که روح تیکه تیکه می شود. اما اونجا دیگه تیکه تیکه شدن نیست. اینجا پیغمبر خدا سلام فرمودن اگرچه انسان خوب بود، اگرچه انسان نیک بود، اگرچه انسان نمازخون، رضادار، عبادت کن، با علم، با تقوا بود، هرچند که الله از همه دیگر را دوست میکرد و در کارهای خیر سبقت میکرد، بازم پشیمون میشه. چرا؟ چون که بگفت ای کاش که باز زیاد میکردم خیر آمد. چون که اینجا حیات ابدیه دیگه، مرگ نیست. جوانی ابدیه دیگه، پیری نیست. تمام دیگه اینجا است که موقت است. اینجا از حیات زود گذرا. دست گیرم تو میگرد که حیات رفت پشت سر شوید. ولی هر چی کسی باشی، در هر طبقه باشی، چی مرد چی زن، چی صاحب پست مقام، چی مسکین و فقیر، فرق نداره. اونجا دیگه حیاتش قطع نمیشه، اونجا دیگه حیاتش تمام نمیشه. اونجا وقتی که میبینه انسان پشیمون میشه، ای کوش ای کوش ای کوش. اگرچه انسان خوبه، این حدیث پیغمبر خدا حدیث صحیحه. در فتوای نور علی درب ما یه حدیثه که ابن عثمان میگه حدیث صحیحه. یعنی انسان خوب هم پشیمون میشه که ای کاش که کارهای خوب ما زیاد میکردم، ای کاش که عبادت ما زیادتر میکردم، مولتر میکردم، ای کاش که باقیات و صالحات زیادتر میکردم، کسی را گوش نمیکردم، حرکت میکردم. پشیمون میشه. و این کان مسیئا، اگر انسانی بد باشه چی؟ اگر انسانی که نماز دست کم میگرفت، انسانی که ریبا خور بود، چپ راست به خاطر گفته از مردم خفونش هم ماشین پیش که مرخلق ریبا خطی میگرفت، خونه ریبا خطی میگرفت، خرد خوش و ریبا خطی. های گفتم مرده بنا که من برای نماشین. اونجا وقتی که روزی سخت جون در تنگی میزنه، ای کاش که اخنا بکور میبردم. ولی انسانی بد، ولی یعنی انسانی بد کارهای بد انجام میداد. پیغمبر خدا سوز میفهم اگر انسانی بد باشه چی؟ اونجا حسرت پشیمونی سخت بکشه. ای کاش که گناه کم میکنم، گناه نمیکردم، از پروردگارم دوری نمیکردم. ای کاش که رای پیغمبر خدا را در پیش میگرفتم. ای کاش ای قرآن و سنت عمل میکردم، مردم گوش نمیکردم. اونجا چون که روزی سختنه، یوم یفر المرء من اخیه، اونجا یک روزی است که برادر از برادرش میگریزه، انسان از پدر مادرش میگریزه، از زن فرزندش میگریزه، کسی به داد کسی نمیرسه، جون در تنگی میاد. اونجا روزی سخته. این آیه مبارکه چیه؟ سوره مبارکه عباسه است. جای شوخی بازی نیست.
حاضر اینجا که حیات هستیم 2 روز خیلی کم میگم در حیات ما و شما اندیشه بکنیم با گفته الله و رسولش عمل بکنیم، نه با گفته مردم یا نه گفته هر کی شهوت نفس خواست های حرکت بکنیم. انسان هلاک میکنه. دنیا پول چیز بیزنس نه، چپ روز همه اینها الله تبارک و تعالی حلال بشر که در راه حلال باشن، از راه حرام نباشن. اما فکر قیامت کردن در کن، یعنی جا همه پشیمون میشن. اینو برای همین وقت خیلی قیمت هست. در دیگر حدیث مبارکش پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله میفرمایند که عن معاذ بن جبل رضی الله عنه ان رسول صلی الله علیه و آله قال، معاذ بن جبل رضی الله عنه که از مشهورترین اصحاب پیغمبر خداست که همه ما شما میشناسیمش، میفرماند حدیث هم میگن که ان رسول صلی الله علیه و آله قال، رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودند لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4 خصال. یعنی انسان بنده خدا در روز قیامت، وقتی که روز قیامت برپا میشوه از جوش یک قدم نمیزنه، در جوش هم چخت میشه، از اون یکی پرسیده میشه 4 چیز. اولین چیز میدونی چی است؟ ان عمری فیما افنا. یکم چیز سوال از بنده خدا چی است؟ از جز تکون نمیخوره، از عمرش هست، از وقتاش هست. این شوخی بازی نیست. عمر حیات دوباره باز بر نمیگرده. سبحان الله. ولی ما اصلا تکون نمیخوریم، فکرش نمیکنیم. من چپ روز رفته ایستیم متاسفانه. اینا از کجا بگم؟ از حدیث پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله، چون که فرمود که اکثرون یعنی نعمتان مبغون فيما كثير من الناس، یعنی که نعمت است که اکثر تقریبا 90% 95% انسان‌ها انا نسبت همه چیز فریب میخوره، قدرش نمیتونه، اهمیتش نمیتونه. یا که این حدیث پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله فرمودن همه پشیمون میشن، همه چه انسانی خوب چه انسانی بد، همه پشیمون میشن نسبت به وقتاش. امروز ما چپ روز فکرش نمیکنیم، پگاه که میذاریم در روز قیامت، در روز سختی ای بگید دیگه جای گریز فرار نیست اونجا. اینجا باید انسان مولا الله انسان خلق عقل داده، عقل، در حالی که در آخر زمانهای آخری زمان زنده میکنیم. چیزایی که ما میدیم در چشم شهر، در یگان تعلیم تربیت نمیگیریش، یگان نمیخونیش، در یگان کتاب نمیبینیش، در یگان دانشگاه و مدرسه درس نمیخونی. امروز که احوالت ما و شما با چشم شهر مشاهده میکنیم. اگر ما از اینها عبرت تربیت نکنیم، پس یگان استاد، یگان مدرسه، یگان یونیورسیتی یادمون نمیکنه. سببش میدونی چی است؟ امروز ما در خواب غفلت. سببش چیه؟ سببش این است که ما شما به حد زندگی مول کردیم. 50 سال 60 سال نه خیلی وقت است. به تشویش داره که نه قیامت نه میدونیم، باوری یقین نداریم، چون که حیات دراز شد، از 40 50 سال گذشت، دین ها سخت شدن، سیف شدن، مرده را میبینه مرده است، روز چندین هزار مشاهده میکنم به چشم میذاره. خیلی صحنه نیست نسبت به فرزند و کودک و مرد اصلا تکون نمیخوریم. ما هم مثل هوای هستیم، در سرای ما سنگ بستگی نیست، آهن بستگی نیست، ما هم انسان هستیم. حاضر که ما زنده هستیم چون که وقت داریم، وقت ما تمام نشده. اگر چه ما شیشتیم صحبت نکنیم، عزرائیل علیه السلام نگه داره کدوم وقتی یک شما وقتمون نزدیک شده، بعد وقتی رسید که ما شما محل نمیتیم که انسانی خوب هستی، یاش هستی، جوان هستی، بعضی وقتی قد بلند هستی، پس مقام داری، نگاه نمیکنن، وقت نمیتیه که برای نصیحت کنی فرزندان داد که ای منی خد آرمون و حواس دارم همین کرون و محلت نمیتیه. پس رسول صلی الله علیه و آله فرمودن که از جوش بنده خدا در روز قیامت تکان نمیخوری. قند خود تکان بخور، قند خود خشم میشه، قند خود نفس پیروی بکن، زانهات کلینت میلرزه، منت میلرزه.
منم میلرزه کلمه آدم بودن آسون نیست یکم سوال پیغمبر معظم اسلام فرمودن از عمری عن عمری فیما افنا از عمرش پرسیده میشه عمرش کوبیو چیکار کردی در زندگیت چیکار کردی خیلی وقتای قیمت بها را دادیم شب گردی کردی کازینو رفتی ریبا زدی چتی غیبت کردی سخنچینی کردی یا اون خدمت کردی کوبیو که مرد یا که زن خدمت کردی اگه مسکینه دست گرفتی یا که معلمانی کردی مارکای پیش خانه ماشین گرفتی گاز دادی گشتی این مردم بدونن یا که اگه فقیر به وزن دست گرفتی اینجا بیا پرسیدن میشه ما و شما فکر نکنید نمیپرسن حتما دیگه راه نیست از که وقت هست اندیشه بکنید این نکنن نستنسخ ما کنتم تعملون میگه الله هر کاری که شما میکنه الله سبحانه میفرمان نسخه برداری میکنم ویدیو برداری میکنم تا حتی دل هر چی هست در درون آشکار میشود کامراهای دنیا ماکسیمال اگر روز باشه روشن باشه ویدیو میکنه کامرای خداوند شب روز فرق نداره بیرون درون فرق نداره و حسن ما فی صدور و حسن ما فی صدور هر چی در صدور اصلا آشکار میشود هر چی که این چیز داری مهر محبت الله عشق محبت کمک و خیرخوری مردم یا که بغض دشمنی بدبینی اونجا دیگه همه حاصل میشن ای بیکی ای بی خدمان ای قرآن دور که الله گفته است و حسن ما فی صدور و عن شبابی فیما ابله دومین سوال از چی است از جوانی جوانی میپرسیم ما شما از جوانی میپرسیده میشود که جوانی را در کجا سپری کردی چه خیلی سپری کردی در جوانی چیکو کردی چرا جوانی بسیار قیمت بهاست حیات عمر بسیار قیمت است حیات قدر قیمتش مرده ها میدونن کسانی از اینا گرفتن ما و شما حیات اصلا قدر قیمتش نمیدونیم بسیار نعمت های اصلا که اصلا فکرش نمیکنیم که همین خیلی نعمت ها را الله به ما داده است کدیم یک ما و شما احساس قدر حیات میکنیم کدیم ما و شما قدر قیمت همین آزادی را میدونیم کسایی که در مبحث هستن در ترمه هستن چقدر آرزو میکنن آزادی آرزوش بزرگترین اون شاید آزادی باشه اما ما در آزادی اصلا قدرش نمیدونیم که ما در آزادی هستیم یا همین نفس میکشیم بیرون اصلا میکشیم اگر یک نفس قطع شود تمام ما میبریم اما انسان قوت نداره قدرت نداره فقط در زبان گفتن در کار عمل ماشاءالله اما در حقیقت نگاه کنید اگر یک نفس قطع شود یک نفس نبره درون یا نفس نکشیم تمام میشه ما پناه به الله بنابر همین پیغمبر خدا سلام پناه میبره الله از اینکه مردم اذیت آزار برسونن از دست زبان دعا میکردن اصحابش تعلیم میدادن میفرمودن که این خیلی دعا کنی اللهم اینی نعوذ بک من شر سمعی و من شر بصری و من شر لسانی و من شر قلبی و من شر منی شما دعا کنی پروردگارا از بدی گوشام پناه میطلبم یعنی سخنهای بسیار پوچ نه سخنهای پوچ سخنهای زهر آورد غیبت نه سخنچینی دروغ وعده خلاف فتنه اندوختن همه میدم یا از وعده بگم شر لسانی از بدی زبانم از بدی چشمانم از بدی قلبم از بدی آبی انسانی که در رحم مادر میریزه پناه میطلبید و نشون میداد مرد اصحابش پیغمبر خدا که این خیلی یعنی رزولتات و نتیجه اعمال انسان اگر در دین نرود اگر کار محرمات کنه خیلی گنده است خیلی ضرر است خیلی انسان هلاک بکنه بنابر همین پیغمبر خدا سلام شب روز صبح شام دعا میکرد که پروردگار از شر نفسم پناه و بطن میبرم و از اینکه مردم آزار برسن پناه میبرد هم پگاهی هم بگه هم صبح هم شام دعا میکردن این اذکار صبح شام است و امر کردن شما ای امتی من او صبح شام این دعا را بخونه و بر اینها عمل بکنه پناه به الله امروز ما مشاهده میکنیم کسانی که از دین الله دور هستند کسانی که صحیح هستند در طول تاریخ اسلام در طول بنیاد این یعنی دنیا کارهایی میکنن که حیوانات نمیکنن
اصلا از اول دنیا تا آخر دنیا را اگر نظر کنیم، یعنی حیوان، درنده 2% 3% که انسان ها انجام میدن ندادن. وقتی که ما میخونیم در قرآن که الله سبحانه و تعالی نسبت همین صحنه صحبت میکند، کسانی که ایمان نداشتن میگه اولئک بل هم اول، اینها مثل چهارپا هستن، بس که از چهارپا پایان هستن، بلکه از حیوان پایان هستن. ما نمیفهمیم که امروز سبحان الله چقدر خوب درکش میکنیم، لا حول، اونم انسان هستن، اما نتیجه عملش چی است؟ یعنی قدر دور است، یعنی قدر چی است؟ پس اینجا حدیث پیغمبر اسلام فرمودن که دوم سوال که از انسان در روز قیامت پرسیده میشد از حیات، از چی؟ از جوانی شد، از جوانی، و عن شبابه فیما ابله، از جوانیش که در جوانی چیکار کرد. اینجا یادآور میشم سخنی همون امام بزرگ اهل سنت احمد بن حنبل فرمود که من جوانی را تشبیه کردن نمیتونم یا برای شما گفتن نمیتونم، مگر تشبیه میگن با اون چیزی که در آستینم بود افتید، در آستینم بود افتید، دستگیر نکردم رفت. یعنی حیات همین خیلی یک چیز در آستین بغلط چند دقیقه و ثانیه میگیره، وقتا تیز میگذره. حیات موشو جوانی موشمی خیلی میگذره. اون کسانی که در اینجا نشستن جوانیش پشت سر کردن، یا کسانی که تماشا میکنن من اینجا از اینترنت بدونن که چقدر یعنی جوانیش رفته است، چقدر تیز رفت. آیا میشه دوباره برگردونی؟ نمیشه. چرا جوانی؟ چون جوانی بهترین وقتی چیز حیات انسانه، یک قطعهش خریده نمیشه و دوباره برگردش نمیشه. میدونن که چقدر حیات گذشته، تیز رفته. حدیث ابو همش هم میخونیم. خیلی اون چهارمی که چهارم چیزی که سوم چیزی که پیغمبر فرمودن که انسان در روز قیامت پرسیده میشه اجرش تکون نمیخورد، و عن مالی من این اکتسبه، و از مالش که این مال پول چیز از کجا به دست آوردی و در چه چیز مصرفش کردی. اینا یعنی اینا چیزا هستن که از ما شما پرسیده میشن، فکرش کنیم. چهارم چیزی که از علم چقدر با علمت عمل کردی. این خیلی نیست که دنیا به دروازه باشه و چپ راست اینجا اومدیم شیشتیم انا ببرم که عمل نکردیم. اون چیزی که از قرآن میشنویم، از حدیث میشنویم، اینا برنامه‌های الله سبحانه و تعالی از جمعه هفتهشه میبر سخنرانی. این برنامه من نیست، برنامه آسمانی است. برای چی؟ برای ما و شما. وقتی میشنویم باید عمل بکنیم. بنابر همین از این پرسیده میشم که تو شنویدی، دونستی چقدر تو عمل کردی به علم. یعنی هر کس اگر که به این گفته‌های پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله عمل بکنه، با جان دل گوش کنه، عمل کنه، فایده به خودش میکنه، خودش فایده میکنه، همه منفعت برای خودش جمع میکنه. اگر نکرد چی؟ دست کم گرفت کی ضرر میبینه، خود انسان ضرر میبینه، خودش در مشکلی میغلطه، در سختی میغلطه. عمل کردی برای خودت، نه از مکافات عمل غافل مشو. جوزی جوی رویت گندم زی گندم، هر چی کنی میکنی. هر چی کنی با خود کنی، گر این همه نیکو بد کنی، کس نکند با تو اون چی که خود با خود میکنی، کس نکند با تو اون چی که خود با خود میکنی. چقدر خوب دقیق بود که شاید یعنی هم اعمال خوب، کردار خوب، نیک، اعمال صالح کسی نمیتونه با جای تو خود بکنی. یا کار بد، هر کاری که انسان با خودش بد میرسونه کسی نمیتونه بد با خودش برسونه. اما خودش نیست که اعمال بد میکنه، از الله و رسول دور میشه، از قرآن و حدیث، از نماز، از عبادت، از حج، از زکات، از عمره، دیگرش رو به محرمات. انسان خود شیطان میگه که من قدرت نداشتم باید در روز قیامت برهان ثابت میکند. شیطان میگه من قدرت نداشتم، توان نداشتم که من مجبور کنم. این خودش بود. بنابر همین چهارم چیزی که از ما و شما پرسیده می شود این چی است؟ این علم ما و شما است که در روز قیامت از علم ما و شما پرسیده می شود. ابن ابی دنیا
سخن میگوید ان بعض سلف از بعد علمای پیشینی ما و شما صحابه و تابعین و تبع تابعین اینا اهل سلف هستن پیشینی هستن سخن میگه قال ما من یوم اخرجه الله لاهل الدنیا الا ندا میفرماید که بعض از صحابه اهل سلف اینا گفتن که هیچ روزی نیست مگر همون روز ندا بتیه مگر همون روز سخن بگوید روزها سخن میگد با ما و شما چی میگوید اون روزها ابن آدم ای فرزند آدم ای انسان اغتنمی منو غنیمت بشمار قدری منو بدون هر روز میخواد بگه نسبت ما و شما اما این معنویت است ما و شما نمیشنویم اغتنمی منو غنیمت بشمار اما متاسفانه این روزها با این خطاباش از پیش ما با آسانی با بی ارزشترین چیز میروند اصلا فکر نمیکنیم روزی ما از حیات ما گذشته نه یعنی اینقدر ما و شما سرگرم دنیا باید کار فرضه اما این خیلی نیست که اول دنیا رو بگذاری بعد عبادت ریزومندی خداوند اول بزرگترین هدف مقصد با شما ریزومندی و خشنودی خدا باشه بعد دوم دیگر باشه متاسفانه وقتی میبینیم یک انسان یک پول از پیش میرود چقدر زیق میشه یک تیکت یک اشترافش میزنن نه کلینیک عبور کرده $65 یا که نو استند $115 $130 چند دلار شد اینقدر جگرش میسوزه ای ها سبحان الله محترم پشتی چی میکنه چند روز در فکر میشه که دلش میسوزه برای $115 $30 اگر یه هفته بعد بازم دلش میسوزه سبحان الله میگه ایقه الله اکبر ایقه حیات ها از ما و شما نمیسوزه سبحان الله ایقه روزش ساعتاش با وقت ساعتاش ستاتیستیکا نیم انسان های میانه وسط 6-7 ساعت در اینترنت میتین سبحان الله ولی این متوسط میانه انسان به ای کاش درس میخوندی ای کاش یکون منفعت میبودی ای کاش یکون هنر یاد میگرفتی برای خدمت برای فرزندات ای کاش یکون چیز فایده میگرفتی سبحان اصلا فکر تکون نمیخوره حیرون میزنی حیرت خریده نمیشه وقت را یا که شب روز فکر میکنه ای دست مال ما نبره یا که شب روز در غمه که بانکرود نغلطم بانکرود نشم در بیزنسم نه مالم نسوزه شب روز فکر این خدر فکر سبحان الله شب روز از پیش دست موقع قیمت ترین بهترین چیز وقتهای ماست از پیش ما همین خیلی نگذارم اصلا تکانه میخونیم غم نمیخونیم باید در اینجا باید ما شما غم خونیم چون که در روز قیامت ما شما خوشبخت میشیم یا که بهترین وقتهای حیات ما و شما همون وقتهای است که ما و شما را به سعادت و خوشبختی ابدی برسونه برای زمانده خداوند برسونه یعنی همون اعمال صالح نماز روزه عبادت الله سبحانه و آدمگری است یعنی از وقت یعنی انسان باید وقت حیاتش باید تقسیم بندی کنه اول بهتر بعد بهتر مهمتر اول انجام میدیم بعد نوبت دیگروش با نوبت را کنترل بکنه در واقع در حقیقت کسانی که قدر قیمت وقت میدونن اون انسانان در زندگی یعنی که از پیش نیستن انسان های موفق هستن میدونن قدر وقت چی قیمت یعنی وقت چی در واقع وقت حیات هر لحظه های زندگی یعنی وقتا این در حقیقت زندگی همین است یعنی هر کس که قدر قیمت وقت دونیست ارزش حیات دونیست یعنی که در حقیقت این حیات درک کرد زندگی رو فهمید یعنی خوب گفته حضرت علی رضی الله عنه تمام انسان ها در خواب غفلت هستند تمام انسان ها در خواب غفلت هستند خوب هستند تا زمانی که زنده هستند در خواب غفلت هستند اما همون هنگامی که میبرند در کجی و کنون گوشه گور میزنن بعد بیدار میشن بعد سلام میکنن ای سبحان ما
زنده به دست در کردیم وقتی در دنیا بودیم ما نفهمیدیم که ما آدم زنده بودیم. یعنی که بعد در اونجا در حیات یعنی که در اونجا بعد بیدار میشوند، اما بیدار شدن در کجی گفت فایده نمیکنه به شما را. حاضر بیدار شده از ای انسان ها، ای مردم مسلمان، حاضر باید ما شما بیدار شیم، باید از خواب غفلت بخیزیم. حضرت علی رضی الله عنه که از سبحان الله شجاع ترین با غیرت ترین که از مردان بزرگ تاریخی است. سبحان الله حضرت علی رضی الله عنه تاریخش میخونید سبحان الله. یک زمان مثل ما شما مشکل جمع شدگیم با دوستانش یارانش شیشتگی بودن که یک اوهی سری کشید، اوهی سری کشید، مردم تعجب بودن علی رضی الله عنه سبحان الله تعجب شدن علی شما اوهی سر بکشید. اوهی سر من برایش میدونم برای چی است؟ برای اوهی که طولی یعنی که درازی سفر و تنهایی غربت. اوه درازی سفر و تنهایی غربت بعد از مرگ 50 منزل داره. هر انسان خیش تو میره تو تنها. کوتاه‌ترین حیات ما و شما بعد از شکم و همین دنیا است. هیچ ارزشی نداره، هیچ ارزش نداره. ما و شما خفیده میشه سخت چقدر از ما و شما چیکارای بعد میکنه، هیچ ارزش نداره والله در نزد الله. اگر چه دنیا سیستم دنیا بیزنس با هم خدا هم خیلی خلق اگر که اگه زوره، اما نسبتش کنی نسبت آخرت هیچ ارزش نداره، اصلا ارزش. تصور کنید برادر عزیز، پدران مهربان، اینجا کم دقت کنید. حدیث پیغمبر خدا میفرماید اگر دنیا ارزش میداشت نزدی الله سبحانه و تعالی به اندازه یک کمر یک تف کورپاشه، به اندازه یک تف کورپاشه اگر ارزش میداشت یگان انسانی که مسلمان است یک قطره آبش نمیداد، یک قطره آبش نمیداد، اما هیچ ارزشی نداره. یک وجب زمین یا جای در بهشت از دنیا و ما فیها بهتره، از دنیا و ما فیها، از تمام دارایی، تمام مال ثروت، سیم، زر، طلا و نقره و نمیدونم دلار، یورو و روبل، وان، هر چی از جمعش کنی هر چی هست یک وجبی زمینی بیشتر خریده نمیشه. اونجا واقعی زندگی حقیقی در اونجا است. غافل نشه ما و شما. اینجا بنابر همین از علی رضی الله عنه اوهی کشیده. یکی از علمای اهل سلف تابعین تابعین میگفتن که من انسان‌های میدونستم که اینقدر حریص وقتاشو بودن، اینقدر آمادگی میکردن برای قیامت، چون که اسلام همین را تأکید میکنه ای بنده من، ای انسان، ای مسلمان، ای موحد، ای مؤمن، وقتت منظم که با دونسته کنترل کردن، یعنی که صرف کن آمادگی برای دیدار و ملاقات الله سبحانه و تعالی باش. حد اکثر استفاده را ببر، همین را سفارش میکرد. این فضایل بن عیاض رحمه الله که از انسان‌های عالمی بسیار نامبلندی تابعین است، می‌فرماید که من انسان‌های می‌دونستم که یعنی که از این جماعت تا اون جماعت سخناش حساب می‌کردن، یعنی از بس که کم صحبت می‌کردن، اصلا صحبت نمی‌کردن مگر خیلی نیاز میشی. از این جماعت تا اون جماعت می‌تونستن کلمه‌هایی که صحبت کردن یک هفته را حسابشو کنن، چون از بس که کم صحبت می‌کردن اما بسیار عمل می‌کردن. خشو به حالشون. ما و شما چی؟ الله اکبر. یک شیشتگی چپ روز مایلش قد چپ روز بمانه باشه مایلش چقدر غیبت سخنچینی، خفا، ناراحت، جنگ، جدال، بغض، کینه، دشمنی. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. ابن سکایه میفرماید که یکی از علمای
همین خیلی نام بلند مشهور است، شاگردش وصیت میکرد بغیر سلام علیکم دیگه گپ نزنید، آماده شوید وقت استفاده برید. کسی مونده السلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام و رحمت الله، تمام خواب جیم تمام. همون گفته پیغمبر علیه السلام من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیقل خیرا او لیصمت. هر کس که بر روز قیامت به الله و روز قیامت ایمان دارد یا سخن خیر خوب نیک بزند او لیصمت، یا خاموش بشیند گپ جیم بشیند گپ نزند. دردی سرد میشه، یک گپ دردی سرد میشود او گم نمیشود. این طرف در هوا فضا برادر مشابره نه، اعصاه الله و نسوه، الله او را محافظت میکنه می نیسانش گم نمیشود. درد سر جون بالای جونت میشود. آدم بودن آسون نیست. آدم سبحان الله وقت رفت راستی چندین زندگی نمای علما را من آماده کرده بودم، انا کمک دیگه طرف رفتیم. اگه خدا خواهد نصیب بشه بعد از جمعه آیندگی خدا که نصیب کنه روزی کنه از حیات علمای بزرگ، یعنی که چقدر وقت ها را قدر قیمت میکردن ان شاء الله صحبت میکنیم. در آخر از الله رحمان رحیم ارحم الراحمین درخواست میکنیم که ما شما را یعنی از خواب غفلت بیدار بسازد و توفیق و قوت بدهد که تک تک هر لحظه های زندگیمون در راه خیر در عبادت در اون راه که رضامندی الله سبحانه است نصیب روزی ما و شما بکند. جمله مسلمانان سختیش برطرف بکند، به خصوص فلسطین الله سبحانه و تعالی کمک کنه صاحب نصر خداوند ناکام پیروز بکنه، شرمنده و در دنیا آخرش کنه. و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.